خاک کف پای حسین است، سرم خاک کف پای حسین است، دلم مجنون صحرای حسین است، دلم مجنون صحرای حسین است. غضب روح فی قلوب من والا، غضب روح فی قلوب من والا، وقبره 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 فی قلوب من والا. در زانی خوبان عالم، بهش در زانی خوبان عالم، بهشت من تماشای حسین است، بهشت من تماشای. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین، انه خیر ناصر و معین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و اهلک عدوهم من الجن والانس من الاولین والآخرین. السلام علیک یا ابا عبد الله و علی الارواح التي حلت بفنائک جميعا و رحمت الله و برکاته. با عرض سلام و ادب و احترام در خدمت شما هستیم با برنامه سلطان کربلا از سرزمین مقدس کربلا. روز دوم ماه محرم و ورود سالار شهیدان به سرزمین کربلا. حدیثی رو دیروز از وجود نازنین امام رضا سلام الله علیه خدمتون قرائت میکردیم که یک فرازهای از اون مان. اول محرم بود که پسر شبیب اومد محضر امام رضا سلام الله علیه و امام یاد کردن از حقایق بسیار مهمی، این که مردم جاهلیت حرمت ماه محرم رو نگه می داشتن، اما این امت حرمت رو نگه نداشتن، حرمت پیامبر رو نگه نداشتن، عزیزان پیامبر رو کشتن، فرزند پیامبر رو در همین ماه شهید کردن. نسبت به اولاد او، اصحاب او، عزیزان او، حتی اهل حرم او رو به اسارت بردن که اشاره شد امام سلام الله علیه. خوب مطالبی رو در این حدیث شریف تا رسیدیم به این که امام فرمودن پسر شبیب، اگر دوست داری پاک و پاکیزه و بدون گناه خدا رو زیارت کنی، به زیارت حسین برو. نسبت به زیارت سالار شهیدان، الا ما شاء الله احادیث و روایات، یکی از آثارش این است که گناهان انسان شسته بشه. البته خب واضحه که حق الناس بحث دیگه ای داره و نسبت به حق الناس انسان باید اون حقوق رو ادا کنه. اگر که دوست داری پاک و بدون گناه به ملاقات خدا بروی، به زیارت حسین برو. ای پسر شبیب، اگر دوست داری با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در غرفه های بهش همراه باشی، قاتلان حسین را لعنت کن. چقدر ارزش داره لعنت بر کسانی که بزرگترین خائنین به بشرن، بزرگترین جنایت رو در حق بشر اینها انجام دادن. امام حسین کیست؟ اهل بیت عصمت و طهارت چه کسانی هستند؟ اینها پدر بر کل بشرند. لحظه به لحظه وجود زندگی اینها برای کل عالم خیر و برکته. این امر مسلم و قطعی است
که اگر یک لحظه، کمترین لحظه، به هر مقدار که حالا ما تصور اون کمترین رو نمیتونیم بگیم چه مقدار، خدا اگر فرزند حسین سلام الله علیه یعنی امام زمان رو از روی زمین برداره، هیچ شیئی نمیمانه در این زمین، هیچ موجود زنده ای نمیمانه. و به یمنهی روز قلورا و به وجودهی ثبتت الارض و السما، ثبوت این عالم، وجود این عرض میشه کهکشانها و ستارگا و اصلا این عالم هستی به برکت وجود امام زمان خلیفت الله. اگر نباشه اون عزیز یک لحظه، چیزی نمیمانه در روی زمین. و کشتن این حجت خدا چقدر عظیمه. تمام خلایق تمام عمرشون رو از حضرت آدم ابوالبشر تا قیام قیامت بشینن لعنت کنن همه یزید رو و بنی امیه رو و باعثین این جنایت رو، این حق ادا نمیشه، این لعن عرض میشه که جبران نمیکنه این مصیبت رو. اونقدر عظیمه این که امام رضا سلام الله علیه به پسر شبیب میفرمایند، پسر شبیب اگر دوست داری با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله خاتم الانبیاء محمد، اللهم صل علی محمد و آل محمد، در غرفه های بهش همراه باشی، قاتلان حسین رو لعنت کن. چقدر این ارزش داره. انسان داره راه میره، تو مغازشه، تو کار، در حسینیه نشسته داره گوش میکنه، همینطور این زمزمه رو داشته باشه، خدا یا لعنت کن قاتلان حسین، خدا یا لعنت کن قاتلان حسین. ای پسر شبیب اگر دوست داری ثوابی مانند ثواب کسانی که همراه حسین ابن علی علیه السلام شهید شدن داشته باشی، هرگاه به یاد او افتادی بگو. این زبان کلید اصلا تمام خوبی ها و بدی هاست. با این زبان و توجه قلب انسان میتونه فیوزات عظیمی رو کسب کنه. بسیاری از دوستان عاشقان سید الشهدا سلام الله علیه اینها آرزو دارن، یعنی میگفتن ای کاش ما بودیم و آقا رو یاری میکردیم، به اون فیض عظیم میرسیدیم. از اونجایی که خدا صاحب فضل عظیمه و کسی که راضی به فعل قومی باشه حسب روایت با اونها محشور میشه، ضمن این که قلباً عرض میشه که این آمادگی رو باید در وجودش ببینه، نیت رو قلبی داشته باشه با تمام وجود، حضرت میفرماید این جمله رو بگو: یا لیتنی کنت معهم فافوز فوزا عظیما، یعنی ای کاش با آنان می بودم و به فوز عظیم می رسیدم. خدا ثواب شهدای کربلا رو عنایت میفرماید. چقدر واقعا با ارزشه. اینها یک فرصت های بسیار مهم و بزرگی است انسان استفاده کنه. پسر شبیب اگر دوست داری با ما در درجات عالی بهش همراه ما باشی، خودش بهش درجاتی داره، درجات معصومین صلوات الله علیهم اجمعین دیگه عالی ترین اون درجه است. اگر دوست داری با ما در درجات عالی بهش همراه باشی، در اندوه ما اندوهگین و در خوشحالی ما خوشحال باش. این دستور العمل کلی امام سلام الله علیه میدن. در وقتی که وقت حزن و غم ماست، غصه‌دار باش. این ماه محرم ماه حزن و اندوه، مراقب باشیم تو رفتارامون، تو برخوردهامون. شرکت میکنیم در مسجد، در حسینیه فرق کنه. عموما باید حرمت این اماکن حفظ بشه، خصوصا خانه خدا. جوری نشه بشینیم آقا منبرن دارن صحبت میکنن، اینا هم برای هم قصه میگن، خدایی نکرده. نه، این زیبنده ای که عزادار امام حسین نیست، قشنگ سعی کنن با وضو باشن. مجالس عبادیه، در این مجالس سید الشهدا سلام الله علیه دین خدا احیا میشه، آشنایی با معارف دین میشه. بسیاری از افرادی که معلومات ضعیفی در حوزه عقاید دارن، در حوزه اخلاق، در حوزه احکام، به برکت این مجالس فرا میگیرن.
لذا باید دقت باشه انشاءالله حرمت مجالس حفظ بشه و اون حالت حزن رو داشته باشیم ما. این نکته بسیار مهمی هم که انشاءالله عنایت کنن بانوان مؤمنات که دقت دارن حضورشون در مجالس عزا، در دسته های عزا برای عرض میشه که دیدن دسته های عزا. خب میان بانوان بچه ها رو میارن که به برکت این دسته های عزا به عرض میشه این مجالس حزن و اندوهی که برای سید الشهدا هست فیض ببرن خودشون بچه هاشون، اما سعی کنن همچنانی که به احترام سید الشهدا و عزای اون حضرت قدم برداشتن و قدم رنجه کردن برای رفتن به حسینیه، برای رفتن به دسته عزا، نسبت به اون عوامر سید الشهدا، نسبت به اون عرض میشه دستورات دین که امام سلام الله علیه به خاطر اون به شهادت رسید، به خاطر حدود خدا، احکام الهی، احیای احکام دین، اون وظایف الهی رو انجام بدن، مثل مسئله عفاف، مسئله حجاب، این امر دینیه، این مدبردار نیست، این عرض میشه که مربوط به دستورات مسلم دینه، با مسائل واهی نمیتونه انسان نسبت به این امور بی تفاوت باشه. اونم وقتی که شرکت میکنه در مجلس، عرض میشه حرکت میکنه در دسته عزا، میاد نظاره کنه این دسته های عزاداری رو، یک جوری نشه سر و وضع مناسب مجلس عزای اون عزیز نباشه، دقت داشته باشن. همچنانی که عرض میشه که اثر داره و ثواب داره و فیض عظیم ارتباط با دستگاه سید الشهدا، خدای نکرده بی احترامی، استهزا، حدود خدا رو زیر پا گذاشتن، بی اهمیت بودن این احکام الهی نزد شخص، هم ممکنه خدای نکرده یه عواقب بسیار بدی رو داشته باشه برای شخص. خب امام سلام الله علیه اینجا دستور العمل کلی میدن، اگر میخوای با ما باشی و در درجات عالی ما در بهش، در اندوه ما اندوهگین و در خوشحالی ما خوشحال باش و بر تو باد به ولایت ما. زیرا اگر کسی سنگی را دوست داشته باشد، خداوند در روز قیامت او را با همون سنگ محشور خواهد کرد. امالی شیخ صدو صفحه 129 و 130. عیون اخبار رضا هم جلد 1 صفحه 299 هم نقل میکنه. اقبال الاعمار سید ابن طاووس جلد 2 صفحه 544 و 545. بحار هم جلد 44 285 و صفحه 286. این تتمه حدیثی که عرض میشود از وجود نازنین امام رضا سلام الله علیه بود که دیروز فرصت نشد همه اون اشاره بشه. خب روز دوم ماه محرم اگر میان برنامه آماده هست ببینیم، بعد در خدمت بینندگان باشیم برای ادامه بحث. بله اگر اجازه بفرمایید میان برنامه رو ببینیم و بازگردیم و وارد بحث دوم محرم، ورود سید الشهدا سلام الله علیه به سرزمین کربلا بشیم انشاءالله.
سلام مجدد در خدمت شما هستیم از سرزمین مقدس کربلا با برنامه سلطان کربلا. امروز روزی است که عزیز زهرا، عزیز پیامبر، فرزند امیرالمؤمنین با اصحاب و اولاد و اهل بیت پاکشون وارد سرزمین کربلا شدند. در روایت داریم که تمام پیامبران به زیارت کربلا توفیق یافتند. سرزمینی است که خدای متعال او رو بسیار پربرکت و مقدس قرار داده، سرزمین کربلا رو. و ما من نبی الا وقد زار کربلا و وقف علیها و قال انکی لبقعه کثیره الخیر فیک یدفن القمر الازهر. هیچ پیامبری نبوده مگر اینکه کربلا رو زیارت کرده و در اون توقف کرده و فرموده تو مکان پرخیر هستی، ماه تابان، ماه تابان امامت در تو دفع خواهد شد. و باز از مجموعه از احادیث و روایات داریم که هر پیامبری که وارد این سرزمین میشد یه صدمه ای بر او وارد میشد، دلتنگ میشد، غصه‌دار میشد. از خداوند که سوال میکرد سبب اون رو، خداوند وحی میفرمود که این زمین کربلاست و در این زمین حسین کشته خواهد شد. وقتی که آقا امام حسین مثل امروزی وارد کربلا شدن، ام کلثوم عرض کرد ای برادر، زمین هولناکی است، خوف عظیمی بر دلم جا گرفت. اهل حرم سید الشهدا وقتی که وارد این سرزمین شدن، بی حضرت زینب سلام الله علیها، بانوان و من جمله طبق این نقل بی حضرت ام کلثوم، هول عظیمی بر قلب اونها آمد. سوال کردن از آقا سید الشهدا که علت چیست. امام فرمود بدانید وقتی که هنگام عظیمت از صفین با پدرم عبورمون به این زمین افتاد و وارد این زمین شدیم، یعنی وارد زمین کربلا، پدرم فرود اومد و سر در کنار برادرم گذارده و ساعتی خوابید. من بر بالین او نشسته بودم. امام حسین سلام الله علیه مثل امروزی اون جریانی که در جریان جنگ صفین که عبورشون به این سرزمین افتاد، در جوار پدر بزرگوارشون امیر المؤمنین سلام الله علیه بودن، اینجا دارن برای خواهر نقل میکنن. میگه من بر بالین پدر نشسته بودم که ناگهان آشفته از خواب بیدار شد و زار گریست امیر المؤمنین سلام الله علیه. برادرم سبب اون رو پرسید. آقا امام حسن علت رو جویا شدن از امیر المؤمنین. آقا فرمودن در خواب دیدم که این صحرا دریایی پر از خون بود و حسین من در میان اون دریا افتاده، دست و پا میزد و کسی به فریاد او نمیرسید. پس رو به من کرد و فرمود یا ابا عبدالله، چگونه خواهی بود هرگاه برای تو در این زمین چنین واقعی رخ بده؟ که امام حسین علیه السلام میفرمایند عرض کردم به پدر که صبر میکنم و به جز صبر چاره ای ندارم. راجع به مواسات انبیای الهی و آمدن اونها به این زمین، روایاتی رو مرحوم علامه مجلسی برخی منابع دیگه نقل میکنن. راجع به حضرت آدم علی نبینا و آله و علیه السلام نقل میشه که وقتی که به زمین فرود اومد، حضرت حوا رو ندید، دنبال او میگشت تا گذرش به کربلا افتاد، بدون سبب غمگین شد، ناگهان قلبش محزون شد، غم در سینه اش آمد، سینه اش تنگ گردید. وقتی که به محل شهادت حسین علیه السلام رسید، پایش لغزید و بر زمین افتاد و خون از پایش جاری شد. سر به آسمان بلند کرد و عرض نمود خداوند آیا گناهی از من صادر شده که مرا به اون کیفر فرمودی؟ همه زمین رو گشتم، مثل این زمین به من بلا نرسید.
خدای متعال جلت عظمتو به او وحی کرد که ای آدم گناه نکردی، ولیکن فرزندت حسین علیه السلام در این مکان از روی ستم کشته میشه، خون تو به موافقت خون او جاری شد. عرض کرد قاتلش کیست؟ وحی آمد قاتلش یزید ملعون اهل آسمان ها و زمینه. باز حضرت آدم عرض کرد ای جبرئیل در باره قاتلون حضرت چه کنم؟ گفت او را لعن کن. پس حضرت آدم 4 بار قاتل امام حسین رو لعن کرد، به سوی عرفات روانه شد و اونجا حضرت حوا رو یافت. این نقلیست که مرحوم علامه مجلسی در بهار جلد 44 در صفحه 242 حدیث 37 نقل میکنه. جریان حضرت آدم راجع به حضرت نوح علی نبینا و آله و علیه السلام هم نقل میشه که وقتی که ایشون سوار بر کشتی شد و جهان رو سیر کرد، رسید به سرزمین کربلا، طوفانی برپا شد، کشتی به تلاطم افتاد، خوف آمد در قلب حضرت نوح و از غرق ترسید، غرق شدن، دریا طوفانی شد و تلاطم شد و ایشون دیگه خوف غرق شدن برای ایشان پیش آمد. به پروردگارش عرض کرد خدایا همه دنیا رو گشتم، چنین حالتی و ترسی مثل این زمین به من دست نداد. جبرئیل نازل شد و فرمود ای نوح در این محل حضرت حسین علیه السلام فرزند زاده محمد صلی الله علیه و آله خاتم انبیا و فرزند علی علیه السلام خاتم اوصیا کشته می شود. این خبر رو، خبر غیبی رو جبرئیل، این حادثه عظیمی که در آینده رخ خواهد داد، به حضرت نوح داد. اینجا با سوال کرد، این نکته خیلی مهمه که این عرض میشه انبیای الهی بلا فاصله بعد از خبردار شدن از این جریان به واسطه جبرئیل سراغ قاتل رو میگیرن. پاسخ داد حضرت جبرئیل که قاتل او ملعون 7 آسمان و 7 زمین میباشد. پس نوح 4 مرتبه او رو لعن کرد، سپس کشتی سیر نمود تا به جودی رسید و در آنجا مستقر شد. این هم عرض میشه در بحار جلد 44 صفحه 243 حدیث 38. راجع به حضرت ابراهیم علی نبینا و آله علیه السلام هم هست که وقتی که عبور ایشان به سرزمین کربلا افتاد، پای اسب لغزید و حضرت ابراهیم از اسب افتاد و سر مبارکشون شکست و خون جاری شد. شروع کرد به استغفار و عرض کرد خدایا چه گناهی کردم که به این مبتلا شدم، که عرض رو در باب گرفتاری ها و بلاها در مباحثی گذشته داشتیم. بخشش اینها هدیه خداست برای مؤمن، تحفه خدا برای مؤمن برخی بلاهاست، من جمله این مواردی که نسبت به این انبیای الهی به وقوع پیوسته. عرض کرد خدایا چه گناهی کردم که به این مبتلا شدم؟ جبرئیل نازل شد و فرمود ای ابراهیم گناهی از تو سر نزده، لکن در این زمین فرزند زاده خاتم پیامبران و فرزند علی علیه السلام خاتم اوصیا کشته می شود، از این جهت خون تو جاری شد تا موافق با خون آن جناب گردد. چقدر عرض میشه این خون مقدس، این مصیبت عظیمه، مصیبت این ولی الله، مصیبت این حجت الله، مصیبت این امام الهی که خدای متعال جلت عظمته دوست داشته که انبیا قبل از وقوع این حادثه اونها هم اسمشون در تومار سید الشهدا و کسانی که مواسات کردن با سید الشهدا ثبت بشه. باز راجع به حضرت اسماعیل داریم، اون حدیث عرض میشه مربوط به حضرت ابراهیم علیه السلام، باز بحار جلد 44 صفحه 243 حدیث 39 راجع به حضرت اسماعیل دارد که گوسفندان خودش رو برای چرا به کنار فرات فرستاد. وقایع عجیبی انسان میبینه در جریان سید الشهدا که اینها همون موضوع بحث هم که داشتیم، که همه چیز سوگوار شد در مصیبت اون عزیز. عجیبه، به کنار فراد ایستاد، گوسفندار رو آورد به کنار فراد. عرض میشه که
چوپان به او خبر داد که چند روز از گوسفندان آب نمی آشامند. چوپانی که گوسفندان عرض میشه حضرت اسماعیل رو به چرا برد، آورد اینها رو کنار فرات، بعد خبر داد به حضرت اسماعیل چوپان که اینها چند روز آب نمی آشامند. اسماعیل از خدای متعال جلت عظمتو سبب اون رو پرسید. جبرئیل نازل شد و فرمود ای اسماعیل از گوسفندان از سوال کن، سبب اون رو میگوید. ایشان هم آمدن و سوال کردن از این حیوان ها، از این گوسفندان، که چرا از این آب نمی آشامید. به زبان فصیح گفتن قد بلغنا ان ولدک الحسین علیه السلام سبت محمد صلی الله علیه و آله یقتل هنا عطشانا فنحن لا نشرب من هذه المشرعه حزنا علی. به ما خبر رسیده که فرزند زاده حضرت محمد صلی الله علیه و آله در اینجا با لب تشنه کشته میشه و ما به جهت حوز بر او از این شریعه آب نمی نوشیم. اسماعیل اینجا باز از قاتل اون حضرت سوال کرد، گفتن که ملعون اهل آسمان ها و زمین و تمام خلایق اون حضرت را می کشد. اینجا حضرت اسماعیل قاتل سید الشهدا را لعنت کرد. خب ممکنه حالا اینها عرض میشه برای کسانی که معلومات دینیشون بسیار بسیار کم و ناچیزه و مطالعه‌ای ندارن، عرض میشه زیر سوال ببرن چطور ممکنه که گوسفند حرف بزنه. قال الله تبارک و تعالی فی کتابه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم حتی اذا اتوا علی واد النمل قالت نمله یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان و جنوده و هم لا یشعرون. سوره نمل آیه 18. تا آنگاه که به وادی مورچگان رسیدن، مورچه‌ای حالا به همون زبان خیش زبان خودش گفت ای مورچگان به خانه هایتان داخل شوید، مبادا سلیمان و سپاهیانش ندیده و ندانسته شما رو پایمال کنند. آیه قرآن تصریح داره به سخن گفتن مورچه. علمنا منطق الطیر، حضرت سلیمان می فرماید ما زبان پرندگان رو تعلیم یافته ایم. خدای متعال زبان پرندگان رو به حضرت سلیمان یاد داده، سوره نمل آیه 16. و همچنین سخن گفتن حضرت سلیمان با هدهد، اینها که دیگه صریح آیات الهی است در نمل از میشه آیه 22. ضمن این که الان علم روز هم عرض شد دلیل برای ما از ثقلین، اما برای این که حالا بسیاری از بینندگان محترم هم دوست دارن مسائل رو از لحاظ علمی هم ببینن، مثلا معیدی چیزی داره، بله دانشمندان و محققان بسیاری مشغول بررسی و مطالعه در ابعاد گوناگون زندگی حیوانات هستن، از جمله زبان حیوانات، که حتی این عام یعنی این تحقیق و مطالعه در امور حیوانات شاخه جدیدی رو در علم رفتاری حیوانات به نام صداشناسی زیستی به وجود آورده. نتایج خوبی هم دانشمندان در این باب نقل می کنن. نظر بسیاری از دانشمندان این حیوانات هم می توانن با هم تکلم کنن، گفتگو کنن، شورا تشکیل بدن، مشاوره کنن، کلامهای عاشقانه بگن، جشن بگیرن یا در موقع عذاب و ناراحتی نوحه سرایی کنن. پس یه امریست که مخالفت با عقل و نقل که قطعا نداره، آیات تصریح داره و همچنین اینها اموریست که خلاصه انسان نباید زود تا یک چیزی عرض میشه به همون بداهه مواجهه با عقلش به ظاهر اگر نساخ او رو زیر سوال ببره. آری همه چیز در مصیبت عزیز زهرا گریستن، محزون شدن، زان تشنگان هنوز به ایوغ میرسد فریاد الاتش زبیامان کربلا، آه از دمی که لشکر اعدا نکرد شرم کردند رو به خیمه سلطان کربلا. آن دم فلک بر آتش غیرت سپند شد که از خوف خست در حرم افغان بلند شد. صلی الله علیک یا مظلوم یا ابا عبدالله. السلام علیکم.